شهر رو میکشم بیرون از دفترم، حرفم روی قافیه میگم، بوی خون میده دست خطمم، بین طبقات فاصله چیدن، شعرام بوی شهرمو میدم، پا هرسموم این جمله ها رو میگم. تو خیابون دیدم بچه کارو که نابودش کرده این اجتماع بیره، مجرم سبک آندرگرند این اجتماع ازم خواست آنگست بشم، اخوا بپرم باز نصف شب به سرم بزنه با سکس بگم. مغزمو دادم دست شعرام، از همه متنفرم مثل بیگناه قبل اعدام، انگار مرده انسانیت که جنگل و سوخته به دست انسان. این همه فشار بسته وجدانن، چرا این همه تلخ شعرام، قفل و خط و خط بیتامم، آنگسم یعنی راوی درد، بعد هر قافیه مرد، اهل هر رافی که نه از زبان جاری حرف. رپو شروع کردم همون جایی که تراولنی گوشتو دادن دست گربش و چشا سفید، خط به خطش آتیش زدم، هنو تکون میخوره با بیت سرم، خودکارم برقم و جر میده و مسیرم هدفم و حفظیشه، قافیه زیر بیت له میشه و رو هم فشرده که این تکس میشه. بمون پای عهد و پیمانت، سور مائده آیه یک، اینجا باید قبرشو بکنه هر کسی که میخواد عاشق بشه، درگیر مغز و ذهن، ترسیم فقر و چرک، تلفیق درد و شعر، تقدیم به شهر عشق. من زاده اجتماعیم که زندان نرفته تو انفرادیم، واسه کسی هم اگه میفته اتفاقی بیاد کنارش رد میشیم، اتفاقی نه. میام بالا سرم نکیر و منکر، میگن چیکار کردی میگم همینو گفتم، تو خط به خط شعرام، تو ضرب و ریتم و تکسام، میگن شنو بلد نیست و غرق بیت انگار، اشتر میاد اجتماعمون، از تفکر قدیمی و اشتباهمون، از مشق کودک کار تا کتاب خواب کودک، از چراغ خیابون تا چراغ خواب رو تخت، مثل گشنه‌ای که اجباری روز است، اشکا شاخه پلکو میبوسن، من معنی چرکو میدونم، تا جایی که قافی اصلا نمیمونم. زاده اجتماعیم که زندان نرفته تو انفرادیم، سکتور اکتوری خطی خطش سکتور اکتور بیچر میخوره امشب، اکتورش خطش اکتور